بعد از طلاقم هر چقدر که به کارگر پدرم نخ میدادم محلم نمیداد تا اینکه سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش اومدید. لطفاً محبت بفرمایین برای حمایت از ما کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. من نرگسم و 35 سالمه. داستان و سرگذشتی رو که میخوام براتون تعریف کنم برمیگرده به زمانی که به خاطر مسائلی از شوهرم جدا شدم. زمانی که ازدواج کرده بودم 22 سالم بود و اون زمان فکر میکردم میخوام زندگی خوب و قابل قبولی رو با مهدی شروع کنم. اما درست برعکس فکرم اتفاق افتاد و با بددلی هایی که مهدی داشت و آزارم میداد مجبور شدم که ازش جدا بشم و طلاق بگیرم و برگردم خونه پدرم. اوایل زندگیمون همه چیز مثل تمام تازه عروس و تازه دومادا خوب بود و به قول عمه معصوم هر عروس سیاه بختی هم تا 40 روز اول زندگیش خوشبخته. ولی کی فکر میکنه که بعد از تحمل 10 سال زندگی با کسی که عاشقشی و جزئی از وجودت شده بتونی جدا بشی و فراموشش کنی؟ مهدی بعد از 9 سال که از زندگیمون گذشته بود نسبت به هم بدبین شده بود و همیشه وقتی که میخواست بره سر کار در خونه رو قفل میکرد و هیچ کلیدی هم پیش من نمیذاشت. هرچی فکر میکردم نمیفهمیدم چرا به هم بدبین شده و این کارا رو میکنه. اوایلش سعی میکردم که به روی خودم نیارم تا حساسیتش بیشتر نشه. هر موقع هم سر حرف میشد سعی میکردم یه حرفی بیارم وسط تا حرفش رو ادامه نده و دعوامون نشه. مدتی شده بود که افکارش کاملا زیر و رو شده بود. کمتر با هم حرف میزد و با هم خیلی سرد برخورد میکرد. این اخلاق و رفتاراش هشدار بعدی به هم میداد و برای من که کل روز تو خونه تنها بودم و منتظر بودم تا شوهرم بیاد خونه و همدم و هم صحبتم بشه که از تنهایی در بیام خیلی سنگین تموم میشد. حتی جرأت نداشتم حرفی از بچه دار شدم بزنم، چون نظر مهدی این بود که باید چند سال اول زندگی تلاش کنه تا از نظر مالی به موفقیت برسه و خونه و کار و کاسبیش رونق پیدا کنه که بتونیم از پس خرج و مخارج بچه بر بیایم. حالا که فکر میکنم اون زمان اصلا فکرم درست کار نمیکرد، چون اون حقوقی که مهدی ماه به ماه میگرفت خرج 3-4 ماه یه خانواده 4-5 نفره بود. مهدی این فکر رو تو ذهنم کاشته بود که ما از پس خرج و مخارجه بچه بر نمیاییم. الان که گاهی به حرفاش فکر میکنم مگه یه بچه چقدر خرج داره؟ چرا با اون موقعیت شغلی و مالی که داشت فکر میکرد که از پس خرج و مخارجه بچه بر نمیاییم؟ قطعا خودش میدونست که این حرفش یه بهونه است و فقط به خاطر راضی کردن من این بهونه ها رو می آورد. دلش میخواست راحت باشه و کاری به کار من بیچارم نداشت که صبح تا شب تو خونه تنهایی چی کار میکنم. اصلا شاید همینم بیشتر باعث شده بود که تا این حد به هم بدبین بشه و زندگیمون اینطور به شک و تردید بکشه. البته بعدها فهمیدم که همش هم مقصر خودش نبوده و بیشتر همسایه بی‌وجدان و بیشرفی بوده که برام حرف در آورده بود و پشت سرم تهمت زده بود. همینم باعث شده بود که مردی که انقدر عاشقش بودم و جزئی از وجودم شده بود اینطور به هم بی‌اعتماد شد که دیگه خبری از اون شور و شعفی که تو زندگیمون داشتیم نبود. هرچی که تو این مدت به سرم اومد تقصیر اون زنی بود که چشمش دنبال زندگیم بود. چون خودش زندگی نداشت و بویی هم از انسانیت نبرده بود به شوهرم گفته بود که یه مرد وقتی که شوهرم سر کاره میاد تو خونمون و رفت و آمد میکنه. انقدر ماهرانه این حرفو به شوهرم زده بود که فکر و ذهنش رو مطمئن کرده بود که پای یه مرد دیگه در میونه که حتی نیومد با هم حرف بزنه
که ببینه این حرفی که اون زن بیشرف زده اصلا درسته و صحت داره یا نه. بدون منطق شروع کرده بود به بددلی کردن و عذاب دادنم. ارتباط منو با بیرون از خونه کاملا قطع کرده بود. هر روز تلفن رو قطع میکرد و در خونه رو قفل میکرد و گوشیمم ازم میگرفت. حتی اجازه نمیداد بدون خودش خونه پدرم برم. تنها زمانی میدونستم برم خونه پدر و مادرم و اونا رو ببینم زمانی بود که خودش بود و با هم میومد. اینقدر عذابم میداد که تحمل و صبرم تموم بشه و خودم رو از دستش راحت بکنم. اما من خیلی صبور بودم. حتی از کارهایی که میکرد اعتراضم نمیکردم که حساسیتش بیشتر نشه. ولی هرچی تحمل کردم دیدم فایده‌ای نداره و روز به روز بدتر میشه. منم وقتی که 10 سال زندگی کردم دیگه بریدم. تصمیم گرفتم که طلاقمو ازش بگیرم. اون روز که فهمید دیگه از دست کاراش به تنگ اومدم، تنها حرفی که بهم زد این بود که تو یه زن خرابی و غیرت من اجازه نمیده که بخوام تو رو از خونه تنهایی بذارم بری بیرون. بهش گفتم یه سوال ازت بپرسم، راستشو میگی؟ گفت بگو ببینم چی میخوای بگی. گفتم این حرفا که میزنی روی چه حسابیه؟ گفت همسایه ها با یه مرد غریبه دیدنت که خودمم حدس میزنم اون بیشرف کیه. وقتی این حرفو زد اونجا بود که تمام این سالها بطی رو که از مهدی تو سرم ساخته بودم یک مرتبه خراب شد و تبدیل به نفرت شد. از حرفاش حالم به هم میخورد. مهدی فکر میکرد که خواستگار قبلیم که یه جورایی با مهدی تو یه زمان تو رقابت بودن با هم رابطه داره. خبر نداشت که تو تمام این 10 سال با اینکه انقدر به هم بی‌اعتنا و بی‌اعتماد بود، من عاشقانه دوستش داشتم و به هیچ کس حتی فکرم نمی کردم. مهدی با حرفای اون زن حسابی ذهنش درگیر شده بود و دیگه اصلا براش اهمیت نداشت که با من و با زندگیمون داره چی کار میکنه. خلاصه هر طوری بود طلاقمو گرفتم و بعد از طلاقم مهدی رفت و با همون زن ازدواج کرد. اونجا بود که بعد از شنیدن ازدواجشون تمام تنم آتیش گرفته بود، چون حتی من نتونستم با اون حرفا و صفتایی که مهدی بهم میداد طوری راضیش کنم که از خودم دفاع کرده باشم. من 10 سال از جوانی و بهترین سالهای عمرم رو پای کسی گذاشته بودم که با شنیدن حرفای یه زن اینطور به من بی‌اعتنا شده بود. مهدی تمام این کارا رو میکرد که منو خسته کنه تا خودم اقدام کنم و طلاقمو ازش بگیرم که بتونه بره و با اون بیشرف ازدواج کنه. اون زن خوب میدونست که تمام اون حرفاش و هنگهایی که به هم میزد الکی و فقط میخواست پای منو از زندگی کوتاه کنه. تا اون دوران حسابی خسته و عصبی شده بودم و مادر و پدرمم حسابی از دست مهدی عصبی و ناراحت بودن. تازه در صورتی بود که از هیچ کدوم از حرفا و آهنگایی که تو اون سالها به هم زده بود خبر نداشتن. دلیل طلاقمم بهشون گفتم که چون این اواخر یکم بد اخلاق و بدبین شده ازش خسته شدم و از هیچ کدوم از جریاناتی که بینمون اتفاق افتاده بود چیزی نگفته بودم. اون زمان از همه بیشتر از اون زنک حالم به هم میخورد که با حرفا و تهمت‌هایی که به هم زد درست پاشو گذاشت وسط زندگی ما و با حرفاش منو از زندگیم بیرون کرد و جای خودش رو تو فکر و ذهن مهدی باز کرد. راستش هیچ وقت فکرشم نمی کردم که مهدی تنها عشق من بخواد یه زمانی به خاطر یه زن بیوه که تمام محل از کارا و حرکاتش با خبر بودن
منو طلاق بده و با بیشرفی تمام و هوسبازی بره سراغش. اون زمان انگار اصلا مهدی رو نمیشناختم. مهدی که اوایل نامزدی و عقدمون حتی یه لحظه اگر ازم بیخبر بود طاقت نداشت و هر طوری بود خودشو به من میرسون. حالا به خاطر یه زن بیوه‌ای که هر کاری ازش برمی اومد منو رها کرده بود و با وقاحت رفت و با اون ازدواج کرد. انقدر حالم بد بود و روحیم خراب شده بود که اصلا نمیفهمیدم کجام و چی کار میکنم. به خاطر همین تصمیم گرفتم برم و از دکتر مشاور کمک بگیرم. ولی خب با اینکه کلی کمک گرفتم بازم ماها طول کشید تا بتونم دوباره سر پا بشم و از اون دیوار سیاهی که دور خودم کشیده بودم بیرون بیام و به زندگی برگردم. از طرفیم با نگرانی‌های مادرم خیلی بدتر بود. حرفایی که اقوام و فامیل بهش میزدن حسابی ناراحت و عصبیش میکرد. میترسیدم نکنه چون مادرم بیماری قلبی داره به خاطر حرفای مردم و به خاطر زندگی من و بلایی که سرم اومده یه دفعه بلایی سرش بیاد. مهدی با همون فامیل بود و همینم شده بود برامون یه تهدید بزرگ. مادرش که از همون اولم با ازدواج ما مخالف بود و اصلا دلش نمیخواست که من عروسش بشم، حالا دیگه خوشحال بود و دوره افتاده بود که نرگس به پسرم خیانت کرده و وقتی که پسرم متوجه شده به خاطر خیانتش طلاقش داده. انقدر با آب و تاب برا فامیل تعریف میکرد که بیشتر فامیلمون باور کرده بودن و یه جورایی شده بودن نمک رو زخم من و خانواده‌ام. حالا دیگه هیچ فایده‌ای نداشت توضیح دادن برا جماعتی که همه باورشون شده بود که من خیانت کردم. حتی خالم باور کرده بود که من با خواستگار قدیمیم رابطه داشتم و به مهدی خیانت کردم. یه مدت که گذشت دیگه برام اصلا حرفام و نظراتشون مهم نبود و یه جورایی بیخیالشون شده بودم. چند وقتی که از اون جریان گذشت تصمیم گرفتم برم پیش بابام و خودم رو سرگرم کنم. بابام یه کارخونه تولید مواد غذایی داشت که کارگرای زیادی براش کار میکردن. منم تصمیم گرفتم برم و مشغول به کار بشم تا خودم رو سرگرم کار کنم. وقتی رفتم و موضوع رو بهش گفتم خیلی خوشحال شد و قرار شد برم پیش خودش چند وقتی کار کنم تا وارد بشم. بابام میگفت اصلا من خیلی خوشحالم که تو تصمیم گرفتی بیای و کنار خودم کار کنی، چون تو تک فرزندی و بالاخره باید این کارا رو یاد میگرفتی تا اگر یه روزی برا من اتفاقی افتاد بلد باشی و بتونی بعد از من کارخونه رو بچرخونی، چون من به غیر از تو به کسی اطمینان ندارم که بتونم کارخونه رو دستش بدم. حالا بود که حرفایی رو که مهدی اول زندگی به هم میزد رو میفهمیدم. اون زمان که مهدی این حرفا رو میزد چون دوستش داشتم و عاشقش بودم عینک خوشبینی به چشمم زده بودم و اصلا فکر بعدی به ذهنم نمیرسید. ولی حالا که دیگه ازش متنفر شده بودم تازه به حرفاش فکر میکردم و میفهمیدم که چقدر دلش میخواست بیاد و کل کارخونه بابامو صاحب بشه و دست خودش بگیره. از اون اولش کارم به خاطر همین اومده بود جلو و با هم ازدواج کرده بود. ولی وقتی با مخالفتای بابام روبرو میشه و میبینه که از فکرایی که کرده خبری نیست سر ناسازگاری با هم برمیداره. خلاصه به هر صورتی بود من یه روز صبح بلند شدم و رفتم کارخونه بابا و شروع به کار کردم. سالها بود که نرفته بودم کارخونه. از آخرین باری که رفته بودم خیلی چیزا تغییر کرده بود، ولی دلم نمیخواست
که بقیه کارگرها با خبر بشن که من هیچی در مورد کارخونه نمیدونم. از همون اولین روز خیلی با وقار و سنگین با همه برخورد میکردم که ازم حساب ببرن. تا اندازه‌ای هم موفق بودم. یه مدتی رو بغل دست بابام کار کردم تا با شرایط کارخونه کنار بیام. وقتی که همه شرایط کارخونه یاد گرفتم حدود 7-8 ماهی میگذشت، ولی حسابی کارم و وارد شده بودم و یاد گرفته بودم. حدود 1 سالی که گذشت بابام به خاطر توده بدخیمی که تو سرش در آورده بود مجبور شد عمل کنه و بعدم خونه نشین شد. تو اون زمان داشتم حسابی نگرانی و استرسی رو تحمل میکردم که هیچ وقت نداشتم. تو تمام اون مدت زمان درمان بابا مجبور بودم تنهایی برم کارخونه تا کارا عقب نمونه و یه بار سنگینی رو دوشم بود که با غم بیماری بابام داشتم له می شدم. هنوز کامل با کارا و مدیریت کارخونه کنار نیومده بودم و با نبود بابا حسابی ترس تو وجودم افتاده بود که مبادا کاری کنم که درست نباشه و بابا از دستم ناراحت بشه. همه مشتری‌ها و مغازه‌دارا که تماس می‌گرفتن برای خرید مواد اولیه با شنیدن صدام تعجب می‌کردن و انگار اصلاً انتظارشو نداشتن و یه جورایی براشون قابل قبول نبود که بابام کارخونه به این عظمت رو یک باره دست دخترش بده و فقط حیرت زده با هم حرف می‌زدن. گاهی هم با نیش و کنایه به هم میفهمودن که تازه کارم و باید حد و حدودم رو نگه دارم، ولی من برخلاف بابام که حسابی با مشتری ها راه می اومد حسابی سخت گیر بودم و نمیذاشتم حتی یه نفر بخواد سوء استفاده کنه. البته یه مدت که گذشت این سختگیریام باعث شده بود که یه سریا از دستم شاکی بشن و بخوام بابامو ببینن که ازم شکایت کنن، ولی من اصلا به هیچ کدوم چنین اجازه‌ای نمیدادم، چون راستش میترسیدم بابام طرف اونا رو بگیره و منو سرزنش کنه. اگه بخوام یکی از اتفاقایی که تو بدترین دوره مریضی بابا تو کارخونه اتفاق افتاد رو براتون بگم، این بود که یه بخشی از حسابای کارخونه گم شده بود. این شد یه شکست مدیریتی برام. کارگرها دلشون از دستم پر بود و مشخص بود که اصلا دلشون نمیخواست که زیر دست من باشن و این کاراشون حسابی منو کلافه کرده بود. از اون طرفم بابام باید برای درمان میرفت خارج از کشور و کار من بیشتر شده بود. اون زمان دیگه باید برای تمدید پاسپورت و ویزا کلی دوندگی میکردم. اینقدر کارم زیاد شده بود که بعضی وقتا آرزو میکردم که کاش تک فرزند نبودم و لااقل یه برادر داشتم که اینجور روزا کمک حالم بود و میشد همدمم. اون روزا خیلی تنها شده بودم و گهگاهیم خبرایی از مهدی به گوشم میرسید که بیشتر عذابم میداد. وانمود میکردم که فراموشش کردم و دیگه اصلا برام مهم نیست، اما تو ذهن و فکر خودم هر خبری رو که از طریق خاله ازش میشنیدم به هم میریختم و تا چند روز از فکر و خیال حالم دست خودم نبود. این اواخر شنیدم که داره بچه دار میشه و بچه‌شم پسره. اون زمان یاد تمام روزایی میافتادم که کلی به خودم و به خونه و زندگی میرسیدم که وقتی میاد کلی براش ناز کنم و ازش بخوام که اجازه بده بچه دار بشیم، ولی با همه تلاشایی که میکردم فقط یک کلمه میگفت نه. بعدم با کلی بد اخلاقی میرفت. وقتی یاد حرفا و حرکاتش میافتادم حالم از خودم و از مهدی و از اون زنک به هم میخورد.
یه روز که تو همین فکرها بودم، هر کاری کردم نتونستم خودم رو کنترل کنم و زدم زیر گریه. یکی از کارگرها رسید و در اتاق و زد و وارد اتاق شد. سریع خودم رو جمع و جور کردم تا از چیزی بویی نبره. ولی وقتی اومد داخل و سلام کرد، سریع ازم پرسید که چه اتفاقی افتاده. من که غافلگیر شده بودم یکم منومن کردم و گفتم هیچی، راستش نگران حال بابام، چیزی نیست. اونم سرشو انداخت زیر و دیگه حرفی نزد. اون لحظه از حجب و حیا و وجناتش خوشم اومد. سرکارگر بود و اسمشم علی بود. یه لحظه جذبش شدم. نمیدونستم که زن و بچه داره یا نه. اونم آروم آروم همینطور که سرش پایین بود یکم از حساب کتابای کارخونه گفت و بعدم رفت. شرمنده شده بودم. بعد موقع مزاحمم شده بود. عذرخواهی کرد. منم چیزی نگفتم. گفت انشاءالله که هرچه زودتر پدرتون حالش خوب میشه و حال شما هم بهتر میشه. فقط یه مطلب دیگه که خواستم بهتون اطلاع بدم اینه که حساب کتابایی که گم شده بود و پیدا نکردیم. ولی خب راستش شاید من بتونم کمکتون کنم که بگم حداقل کار کیه. راستش نمیخوام تهمت بزنم، ولی من یه جورایی مطمئنم که آقای محسنی این کارو کردن و چون تمام حساب و کتابای کارخونه دستشونه خیلی کار سختی نیست براشون. اون لحظه خیلی تعجب کردم که چرا باید این کار حسابدارمون باشه که بابام مثل تخم چشمش بهش اعتماد داشت. اون روز حرفی نزدم و فقط موضوع رو دنبال کردم. بعدها فهمیدم حرف علی درست بوده و واقعا کار آقای محسنی بوده. وقتی چشم بابامو دور دیده بود خواسته بود یه پول و سرمایه هنگفتی رو به جیب بزنه و فرار کنه که من با کمک علی تونستم زودتر از زمانی که حتی فکرشو میکرد جلوشو بگیرم و بندازم زندان. ولی از این ماجرا به بابا حرفی نزدم چون میدونستم با اطمینانی که به آقا محسنی داشت حتما حالش بدتر میشد و انتظارش رو نداشت که چنین کاری رو باهاش بکنه. اون روزا علی حسابی فکر و ذهن منو درگیر خودش کرده بود. به قدری درگیرش شده بودم که یه روز رفتم پروندهش رو آوردم که ببینم متأهل یا مجرد. وقتی که پرونده خوندم با دیدن کلمه مجرد کلی خوشحال شدم و قند تو دلم آب شد. اون روز انگار با یه نگاه و برخورد دلمو باخته بودم و دوباره بعد از سالها دلمو به یکی دیگه داده بودم. کار من شده بود کل ساعت روز یه جورایی به علی بفهمونم که چقدر بهش علاقه من شدم. اما نمیدونم چرا متوجه من نمیشد و همه تلاشام بیفایده بود. هرچی تلاش میکردم و یه جورایی بهش نخ میدادم هیچ توجهی به هم نمیکرد. انگاری که خودشو در حد من نمیدونست و پیش خودش فکر میکرد که هر لطفی که من در حقش میکنم فقط به خاطر اینه که اون روز جریان آقای محسنی رو به هم لو داده. من که هیچ باجی به کارگران نمیدادم، در قبالش هیچ ممنوعیتی نداشتم. هر مرخصی یا اضافه حقوقی میخواست سریع موافقت میکردم. این پسر انقدر سر به زیر و چشم و گوش بسته بود که اگر این کارایی رو که من میکردم با هر که غیر از علی میکردم همون بار اول و دوم میفهمید. این روال چندی ماه ادامه داشت تا اینکه یه موقع راهی شدن مامان و بابا به آلمان شد که قرار بود بابا برا درمان به آلمان بره. مامان و بابا که رفتن یه شب که من تو خونه تنها بودم یه صداهایی از تو انبار به گوشم خورد که حسابی ترسیده بودم. اول خودم رو کنترل کردم و پیش خودم گفتم
شاید یه گربه رفته تو انباری و گیر افتاده. ولی وقتی که صدای پا از تو حیاط شنیدم دیگه حسابی ترسیدم. سریع زنگ زدم به علی و گفتم که خودشو زودتر برسونه. بعدم با ترس و لرز و گریه وایساده بودم و چشم انتظار رسیدن علی بودم. نیم ساعتی که گذشت و علی رسید و زنگ در رو زد، سریع رفتم و در رو باز کردم. همون لحظه که در رو باز کردم یه سایه از اون دیوار پرید پایین که با دیدن علی خودشو از بالای دیوار پرت کرده بود توی کوچه. همون لحظه من و علی شروع کردیم به داد و فریاد زدن و دنبالش می‌دویدیم تا سر کوچه. وقتی که رسیدیم سر کوچه و من دیدم که بهشون نمیرسم، سریع برگشتم تو خونه و با پلیس تماس گرفتم. اما دیگه کار از کار گذشته بود و فرار کرده بود. اون شب علی میگفت این هر کی بوده آشنا بوده که میدونسته بابا و مامانت رفتن آلمان. فکر کردن که تو هم باهاشون رفتی و کسی تو خونه نیست. خلاصه اون شب هر بدی داشت و هر چقدر من ترسیده بودم یه حسن بزرگی داشت، این بود که من تونسته بودم با علی تماس بگیرم و خودم رو بهش نزدیکتر کنم. اون شب دیگه فهمیدم علی هم بیخبر از حسی که بهش پیدا کردم نیست. خودشم از خداش بود که به هم نزدیکتر بشه. چند روزی گذشت تا علی تونست به خودش اجازه بده که حرف خواستگاری رو پیش بکشه. تا بعد از برگشت مامان و بابا بیان خواستگاریم. راستش من خیلی خوشحال شده بودم و کلی تلاش کرده بودم تا به علی برسم. ولی خب ترسم از بابا بود. چطوری میتونستم قانعش کنم که میخوام با سرکارگر کارخونه‌اش ازدواج کنم؟ یه روز که زنگ زدم به مامان تا حال بابا رو بپرسم، مامانم گفت که حال بابا بهتر شده و روحیش هم خیلی خوبه و عمل با موفقیت انجام شده. حسابی خیالم راحت شده بود. ولی چند روزی که گذشت و دیگه من به فکر برگشت بابا به کارخونه بودم، یه روز مامان تماس گرفت و با صدایی گرفته و حال بعد تمام خوشیای اون چند هفته رو پروند. مامان گفت یه مرتبه حال بابا وخیم شده و دکترها هیچ کاری نتونستن براش بکنن و بابا از پیش ما رفت. دوباره با رفتن بابام تمام اون انرژی و حال خوبی که پیدا کرده بودم به یک باره از بین رفت و دوباره یأس و ناامیدی به سراغم اومد. اون مدت که با بابا و کنارش تو کارخونه کار میکردم حسابی بهش وابسته شده بودم و حالا نبودش حسابی روم اثر گذاشته بود. هر طوری بود با کمک و همراهی علی دوباره پای گرفتم و به کارخونه و زندگی عادی برگشتم. 1 سالی بعد از خونه پدرم علی ازم خواستگاری کرد. وقتی که مامان دید که فقط با وجود علیه که حالم بهتر میشه، تصمیم گرفت که جواب مثبت بده. از اون روز تا حالا من و علی و مامان ستایی با هم و در کنار هم زندگی میکنیم. گاهی فکر میکنم یک سرکارگر ساده آرامشو برام به وجود آورد که یه یه مدیر عامل پای یک ازم گرفته بود. ولی حالا فقط هر روز خدا رو شکر میکنم که در آرامش کامل زندگی میکنم. دوستان عزیز، من تصمیم گرفتم سرگذشت زندگیمو با شما به اشتراک بذارم که هیچ وقت گول ظاهر و موقعیت اجتماعی کسی رو نخورید. یه وقت یه آدم به ظاهر همه چیز تموم که موقعیت اجتماعی خوبی داره میتونه زندگی و آینده آدمو به تباهی بکشه، ولی برعکس یه آدمی که تو خانواده خوب و آگاهی بزرگ شده باشه هرچند موقع اجتماعی خوبی در خور شما رو نداشته باشه میتونه شما رو به آرامش و خوشبختی برسونه. دوستان عزیزم، اگر شما هم میخواهید
سرگذشت واقعی زندگیتون رو با دوستان به اشتراک بگذارین. میتونین از زیر همین ویدیو و گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. مرسی از اینکه با گذاشتن لایک و کامنت از ما حمایت میکنید. اگر به داستان‌ها و سرگذشت‌های واقعی ما علاقه‌مند هستین، میتونین از زیر همین ویدیو از طریق دکمه سابسکرایب و زدن زنگوله کنارش اولین نفری باشین که از ویدیوهای ما با خبر میشین. تا ویدیوهای بعدی و سرگذشت واقعی بعدی که از دوستان براتون تعریف میکنم، شما رو به خدا